درود بر همه عزیزان، خوش اومدید به کانالم. مریداز بافتنی قراره با هم امروز آموزش بافت این بلوز هست که از یقه بافته میشه. میتونید به صورت حلقه‌ای و یا اینکه مثل من بلوز رو یه مقدار بهش آستین بدید یا اینکه اصلا کلا این آستین رو بلند ببافید. از یه جایی به بعد من از طریق عرض این بافت رو اضافه کردم. یه کوچولو اینجا فقط درز خورده و بعد دیگه ادامه کار دور تا دور زدم و دیگه هیچ درزی نداریم. از این قسمت میتونید شما بند رد بکنید که یک حالت کمربندی بهش بدید و تا هر ارتفاعی هم که لازمه میتونید بافت رو ادامه بدید و توضیح دادم از یه جایی به بعد اگر احساس کردید که بافتتون داره کشیده میشه به تعداد زنجیرهای وسط یه دونه یا دوتا اضافه بکنید. اگر همین الان وارد پیجم شدی کلید سابسکرایب رو فعال کن، عضو کانالم شو که کلی من آموزش رایگان داخل پیجم دارم. بریم با هم بی معطلی آموزش رو ببینیم. و اینکه من از 2 کلاف استفاده کردم. داخل فیلم کامل توضیح دادم. این بنفش که به صورت تک هستش کانوای آلیز بامبو استفاده کردم 440 متره و این یکی کانوای اسپورت خودش رنگی رنگی هستش و یارن آرت سامره 360 متر. از 2 کلاف فقط یه کوچولو از این بنفش مونده. باز بستگی به ارتفاع کار به عرض کار من برای سایز 38 تا 40 بافتم. فقط یه کوچولو از این بنفش من باقی مونده. دقت کنید متراژ کار من بالا بوده. خب برای اینکه بدونم چند تا من باید زنجیره بزنم، البته مال من مدل زنجیره نیست، به یه شکل دیگه است. شما به هر میزانی که میخواین یقتون باز باشه. الان برای من این مقدار خوبه. من میام سانتو میذارم 21 سانت به من میده، یعنی 21 سانت این قسمت، 21 سانت این قسمت، 21 سانت قسمت پشت و 21 سانت قسمت پشت این سمت. یعنی من 4 تا 21 سانت من باید سر بندازم، یعنی 84 تا. من 84 تا باید به این شکل بافت انجام بدم. و اینکه حتما تعداد دونه‌ای رو که سر میندازید باید زوج باشه به اضافه 2 تا دونه اضافه تر که من اون 2 تا دونه اضافه تر رو بهتون میگم رو چه اصلی که این حرف رو میزنم. پس ما حالا شروع میکنیم به بافت و بعد بهتون میگم. خب شما میتونید از چند تا کانوای رنگ با رنگ استفاده بکنید، ولی من خواستم از یه رنگ ساده و یه رنگ اسپورت استفاده بکنم. این که آلیز بامبو هستش، نچرال فایبر 100%. بعد اینجا کالرش اگر خواستی 46 31 15 50 گفته با قلاب بین 1 تا 3 که من با شماره 3 می بافم. و اینکه 440 متر هم هست، 100 گرمه 440 متر. این یکی هم که یارن آرت سامر دریم هستش، 100 گرم 350 متره. قلابی هم که گفته از 1 تا 3 گفته که من با 3 می بافم. 100 گرم 350 هم که گفتم. کالرش هم 4302 هستش. حالا اگر خواستید این رنگو میتونید از اسپورت استفاده نکنید، هر رنگی که مشابه این، مثلا رنگ سفید، حالا هر رنگی که فکر میکنید با این مچ هست میتونید از 3 رنگ متفاوت استفاده کنید، ولی من به این شکل عمل میکنم. میام به این شکل گره میزنم، 4 تا زنجیره. قلاب هم قلاب شماره 3 است. 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم. میام این 3 تا زنجیر معادل 1 پایه بلند میام داخل 4می به این شکل میگیرم و 1 پایه بلند میبافم. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، از این قسمت یکی شدن آخر به این شکل میگیرم و 1 پایه بلند میبافم. دوباره
3 تا زنجیره میزنم، به این شکل میگیرم و یک پایه بلند. دوباره 3 تا زنجیره میزنم، میام از این قسمت میگیرم و یک پایه بلند. به همین ترتیب من بافت رو ادامه میدم. خب ببینید دوستان، من 84 سانت رو بافتم. 62 تا دونه اینجوری اجرا کردم، 2 تا دونم این قسمت وسط اضافه کردم. ببینید چجوری محاسبه کردم. 62 رو من اگه تقسیم بر 2 بکنم، 31 این قسمته، 31 این قسمت. یعنی شما تقسیم بر 2 که گفتم زوج باشه باید جوری انتخاب بکنید که این قسمت تا میخواد بیاد اینجا و این قسمت میخواد بیاد اینجا فرد باشه. حالا فرد بودنش هم علتش رو بهتون میگم برای چی. زوج نباشه. یعنی من اگر تعداد این زنجیره ها رو مثلا بالفرض زده بودم 68 رو من اگه تقسیم بر 2 کنم میشه 34 تا این ور، 34 تا این ور، پس نمیشد. من میام چی کار میکنم؟ یا کمترش میکنم، 68 رو میکنم 66 که 66 رو تقسیم بر 2 بکنم، 66 تقسیم بر 2 که الان همین کار رو دارم میکنم، 31 این ور، 31 این ور. یا نه بیشتر، 70 تا در نظر میگیرم. 70 تا تقسیم بر 2 بشه 35 تا این ور، 35 تا این ور و 2 تا دونه هم برای این قسمت. ببینید اینجا افزایش داریم ابتدای کار که من الان اومدم و قشنگ شما باید مرتب که مبادا تاب پیدا بکنه میچینید که این قسمت 3 تا زنجیره ها بالا قرار میگیره. یعنی زمانی که شما اتصال رو اینجا میدید این 3 تا زنجیره ها بالا قرار میگیره. خب حالا بریم برای ادامه. من الان اینجا اتصالم رو که زدم، ببینید 3 تا زنجیره ها بالا قرار گرفته. میام این مارکر رو بر میدارم، ما اینجا افزایش داریم، پس میرم داخل این فضا، به این شکل میگیرم و یک بست میزنم. همینجا میام 3 تا زنجیره میزنم، معادل یک پایه بلند، 2 تا پایه بلند دیگه هم میبافم که با این 3 تا میشه، با این 3 زنجیره میشه 3 تا. یه تک زنجیره میزنم، میام دوباره 3 تا پایه بلند دیگه میبافم، 2 و 3. دوباره یه تک زنجیره میزنم، دوباره میام این قسمت و 3 تا پایه بلند میبافم. الان این قسمت پشت میشه افزایش ما، یعنی از این قسمت ها ما افزایش داریم. قسمت وسط پشت هستش. میام حالا 2 تا زنجیره میزنم، یه خونه رها، میام خونه بعدی و 3 تا پایه بلند میبافم. دو تا زنجیره میزنم، دوباره میام داخل خونه بعدی، رها میکنم، میرم داخل بعدی. 1 2 و 3. دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم، یکی رو رها میکنم، میرم داخل بعدی. 1 2 و 3. 2 تا زنجیره میزنم، دوباره رها، میرم بعدی. 2 و 3. 2 تا زنجیره میزنم. به همین ترتیب ادامه میدم تا برسم به این قسمت مارکر. خب ببینید من بافت رو ادامه دادم. اینجا الان 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26. ببینید الان اگر من این قسمت رو قرار نداده بودم 26 با 26 یعنی زوج می شد و این فاصله ایجاد نمی شد، پس به خاطر همین شد 27.
میام 2 تا زنجیره میزنم و کامل همه چی رو براتون توضیح میدم که دیگه مشکلی توی این که چند تا دونه زنجیره بزنم، چی کار بکنم، چند سانت ببافم مشکل پیدا نکنید. پس میام حالا این رو رها میکنم، میام داخل دوباره حالا قسمت جلو این بار که باید افزایش رو انجام بدم. 3 تا پایه بلند میبافم، یه تک زنجیره میزنم و دوباره 3 تا پایه بلند میبافم. دوباره یه تک زنجیره میزنم، 3 تا پایه بلند دیگه بافته میشه. دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم، یه خونه رها، میام داخل بعدی. سه تا پایه بلند میبافم. دوباره 2 تا زنجیره میزنم، یه خونه رها، میام داخل بعدی و 3 تا پایه بلند میبافم. دوباره 2 تا زنجیره، یه خونه رها، میرم بعدی. به همین ترتیب تا انتها ادامه میدم. به انتهای رج رسیدم. ببینید چون اینجا دوباره فرد بود، یه دونه اینجا رها میکنم. 2 تا زنجیره میزنم، یا به سومین زنجیره بس میزنم. دوباره میرم داخل بعدی، یک بسته دیگه میزنم. داخل بعدی یک بست، چون میخوام داخل این تک زنجیره کارم رو شروع کنم. 3 تا زنجیره میزنم، دوباره شروع میکنم به بافت 3 تا پایه بلند. حالا میام 2 تا زنجیره میزنم، دوباره میام این قسمت و 3 تا پایه بلند میبافم. حالا این وسط میام یه تک زنجیره میزنم، دوباره میام توی این فضای تک زنجیره 3 تا پایه بلند، یعنی در واقع دارم درجه 2 افزایش انجام میدم. 2 تا زنجیره میزنم و دوباره میام 3 تا پایه بلند میبافم. 2 و 3. ببینید الان اینجا یه دونه از این قسمت اضافه میشه، یه دونه این قسمت. دوباره میام یه تک زنجیره میزنم، میام روی بعدی توی اون فضای 2 زنجیره 3 تا پایه بلند. ببینید در واقع من دارم الان 3 تا پایه بلند، یه تک زنجیره میزنم، این 3 تا پایه بلند در واقع رها میشه، میام توی این فضای 2 زنجیره. دوباره میام 3 تا پایه بلند میبافم. 2 و 3. دوباره یه تک زنجیره میزنم، این خونه رها، یعنی 3 تا پایه و میرم تو فضای 2 زنجیره. 2 و 3. دوباره میام یه تک زنجیره میزنم و به همین ترتیب ادامه میدم تا باز برسم به این قسمتی که باید افزایش انجام بدم. دوباره میام یه تک زنجیره میزنم، ببینید این قسمت رها میشه، میام تو فضای 2 زنجیره و 3 تا پایه بلند میبافم. دوباره میام یه تک زنجیره میزنم، میام توی این فضای تک زنجیره 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. 2 تا زنجیره میزنم، دوباره میام همین قسمت 3 تا پایه بلند میبافم. 2 و 3. یه تک زنجیره میزنم، دوباره میام توی این فضای تک زنجیره 3 تا پایه بلند. این قسمت هم به همین صورت داریم افزایش انجام میدیم. 2 تا زنجیره و دوباره 3 تا پایه بلند. 1 2 و 3. یه تک زنجیره میام این قسمت و یه 3 تا پایه بلند میبافم. 2 و 3. دوباره یه تک زنجیره میزنم، این 3 تا رها، میام تو فضای 2 زنجیره. دوباره 3 تا پایه بلند میبافم. دوباره یه تک زنجیره رها، میام داخل بعدی.
به همین ترتیب تا انتها به همین شکل درجه 2 بافته میشه. خب ببینید دوستان، همونجور که بهتون گفته بودم قسمت اول اضافه کردن و قسمت وسط اضافه کردن کار به این شکل میشه و به این حالت ادامه پیدا میکنه. خب حالا میام دوباره این قسمت میام اینجا روی سومی بعد از زدن یک تک زنجیره میام بس میزنم. دوباره میام همینجا یه بسته دیگه، میام اینجا یه بسته دیگه و دوباره این قسمت یه بس. باز میام 3 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت 2 تا پای بلند دیگه میبافم که بشه 3 تا، 2 تا زنجیره میزنم، دوباره میام اینجا 1 2 و 3 یه تک زنجیره میزنم ما بین این 2 تا اینجا 3 تا پایه بلند میبافم 2 و 3 یه تک زنجیره میزنم میام اینجا 1 2 و 3 2 تا زنجیره میزنم، دوباره میام اینجا 1 2 و 3. ببینید کار رو، یه تک زنجیره میزنم میام این قسمت 3 تا پایه بلند میبافم، دوباره یه تک زنجیره، دوباره این کار ادامه پیدا میکنه. دوباره یه تک زنجیره، به همین ترتیب ادامه میدم تا برسم به این قسمت. خب دارم میرسم به این قسمت، یک تک زنجیرم رو زدم میام اینجا توی فاصله تک زنجیره دوباره 3 تا پایه میبافم، یه تک زنجیره میام این قسمت و 1 2 3 2 تا زنجیره 1 2 و 3 یه تک زنجیره میام اینجا 1 2 و 3 یه تک زنجیره، دوباره 3 تا پایه بلند 2 تا زنجیره و 3 تا پایه بلند به این شکل. دوباره یه تک زنجیره میزنم میام این قسمت و 3 تا پایه بلند میبافم، دوباره یه تک زنجیره میام اینجا 3 تا پایه بلند، دوباره یه تک زنجیره ادامه میدم. به انتهای کار که رسیدم بهتون نشون میدم. خب ببینید عزیزان، به انتهای کار رسیدم، تک زنجیرم رو میزنم، حالا میام به سومین زنجیره این قسمت رو میگیرم، میخوام نخم رو عوض بکنم، میام با رنگ دیگه به این شکل میگیرم و بس میزنم و بعد میام این دو سر رو به هم اتصال میدم. به این شکل میام دوباره این قسمت به این شکل میگیرم، یه بس میزنم، دوباره میام اینجا یه بس میزنم و میام این قسمت به این شکل میگیرم و
3 تا زنجیر. دوباره بافتم رو ادامه میدم. 3 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره و 3 تا پایه بلند. پس به این شکل تعویض رنگ انجام دادم. بیال 2 تا زنجیره یه زنجیره میزنم، میام حالا ببینید 2 تا تک زنجیره اینجا شد، پس باید 2 تا پایه بلند 3 تا پایه بلندی باید ببافم. ببینید اینجا میشه 3 پایه یه تک زنجیره، میام اینجا 3 پایه بلند دیگم رو میبافم. 2 و 3 یه تک زنجیره میزنم، میام اینجا دوباره 3 تا پایه بلند، 2 زنجیره و دوباره به این شکل میام یه تک زنجیره میزنم و دوباره بافت رو ادامه میدم. دوباره یه تک زنجیره، بافت رو ادامه میدم تا برسم این قسمت. اینجا که رسیدم دوباره 3 تا پایه بلند، 2 زنجیره، 3 تا پایه بلند، دوباره اینجا یه تک زنجیره، 3 تا پایه بلند، یه تک زنجیره، 3 تا پایه بلند و دوباره یه تک زنجیره، میام اینجا. به همین ترتیب من بافت رو ادامه میدم تا بهتون بگم تا کجا. پس من بافت رو به همین شکل ادامه میدم و بعد بهتون نشون میدم. خب ببینید دوستان، من بافت رو به این شکل ادامه دادم. الان به این قسمت کاری ندارم. من بافت رو تا کجا ادامه دادم؟ تا هر مقداری که میخواد سرشونم باشه، هر اندازه، هر سانتی که میخواین باشه. برای من 12 سانته. مال شما شاید بخواید بیشتر این افتادگیه، این قسمت سرشونه باشه، پس بیشتر میبافید. حالا که من بافت رو انجام دادم، میبینم به پهنای کارم نرسیدم. چیکار میکنم؟ این قسمت رو بازش میکنم. یعنی من الان اینجا رو بافتم. چیکار کردم؟ اول اومدم ارتفاع حلقه آستین رو در نظر گرفتم. یعنی چی؟ یعنی میام از اینجا من 16 سانت برای حلقه آستین در نظر گرفتم. شما شاید بخواین بیشتر باشه، این باز بستگی به اون تن اون شخص داره. پس من اومدم 16 سانت از دو طرف جدا کردم، 16 سانت هم از اینجا شمردم، یعنی اینجا رو با چشمی از اینجا، چون این قسمت تا میخوره شاید یه مقدار مشکل داشته باشه. ببینید اینجا که 3 تا پایه بلند و زنجیره و 3 پایه بلند رو بافتم، الان از اینجا اینو نمیشمرم، از اینجا میشمرم 1 2 3 4 5 6. میام روی این زنجیره و این قسمت پشت را هم باز به همین ترتیب 1 2 3 4 5 6 و میام اینجا وصل میکنم. حالا میام دقیقاً همین کاری که برای اینجا کردم. چیکار کردم؟ میام از اینجا شروع میکنم به بافت رفت و برگشت پایه ها. حالا میگم به چه شکلی که به پهنای مورد نظرم برسه. حالا هر چند رجی که هست، چه قسمت روی کار چه قسمت پشت کار. من این قسمت رو بافتم که کامل بهتون نشون میدم به چه شکلی. این قسمت رو حالا دقیقاً مثل همین میبافم. ببینید الان من زیر این بلوز قرار دادم که کامل مشخص باشه. این پهنا الان اینجا کافیه، پس این قسمت هم باید بافته بشه. بریم با هم ببافیمش. خب من میام از این قسمت فضای 2 زنجیره به این شکل میگیرم، نخم رو وارد میکنم و 3 تا زنجیره. دوباره همینجا میرم 1 پایه بلند دیگه میبافم.
دوباره میام، این بار میام بالا سر این 3 تا پایه اول یه پایه بلند دیگه میبافم که میشه 3 تا. میام یک تک زنجیره میزنم. حالا میام این قسمت تو این فضا و شروع میکنم به بافت 3 تا پایه بلند. دوباره یه زنجیره میزنم، میام این قسمت و 3 تا پایه بلند میبافم. دوباره یه زنجیره میزنم، میام اینجا و 3 تا پایه بلند. به همین ترتیب ادامه میدم تا انتهای کار بهتون نشون میدم. خب من به انتهای کار رسیدم. تک زنجیرم رو میزنم، میام این قسمت، یک پایه بلند، 2 پایه بلند، سومی رو میام روی اولین پایه بلند این قسمت میزنم. میبینید مارکر رو گذاشتم اینجا، پس به این شکل میشه. حالا برای برگشت 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم، 3 تا برای پایه بلند، یه دونم برای فاصله. میام داخل این فضا و دوباره 3 تا پایه بلند میبافم. دوباره یه تک زنجیره، میام اینجا و 3 تا پایه بلند میبافم. یه تک زنجیره، دوباره این قسمت. دوباره ادامه میدم. رسیدم به انتهای کار، میام تک زنجیرم رو میزنم، میام این قسمت، 1 2 و 3 یه تک زنجیره میزنم، میام اینجا به سومین زنجیره بستم رو پای بلندم رو میبافم. دوباره 1 2 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، میام همینجا یه پایه بلند دیگه میبافم، میام اینجا یه پایه بلند دیگه به این شکل. دوباره یه تک زنجیره میزنم، میام این قسمت، پای بلند رو میبافم. به این شکل دوباره بافت رو ادامه میدم تا باز برسم این قسمت، باز بهتون نشون بدم و به همین شکل هی تکرار میشه. خب ببینید رسیدم به اینجا، دوباره یه تک زنجیره میزنم، میام این قسمت، میام اول روی این پایه یک پایه بلند میبافم، میام این وسط یک پایه بلند میبافم و میام روی سومین زنجیره یک پایه بلند میبافم. به این شکل. این تموم شد. اینجا نخم رو کات میکنم و میرم با نخ بنفش، دوباره این 3 رج تکرار میشه. به همین ترتیب هر چند رجی که بود به همین شکل ادامه میدید. بچه‌ها یه نکته هم بهتون بگم، وقتی خواستید نختون رو عوض بکنید قبل از اینکه کات بکنید، ببینید این الان یه بار این قسمت رو بهتون نشون بدم. الان من اینجا باید پایه بلندم رو ببافم. خب این رو میبافم، این یکی رو که میخوام ببافم که یکی کنم تموم بشه این کار رو انجام نمیدم، میام نخه که میخوام باهاش دوباره شروع بکنم به این شکل و بعد میام از اینجا این دوتا نخ رو به هم گره میزنم و با نخ جدید کارم رو شروع میکنم. گفتم این نکته رو بهتون بگم و ادامه کار. خب ببینید من نخم رو سوزن کردم، میخوام دو طرف رو به این شکل دوخت بزنم. از قسمت جلوی کار هستم، میام به این شکل گندمی رو به این حالت میگیرم، یه مقدار نخم رو آزاد میذارم
میام از اینجا هم به این شکل از قسمت رو میگیرم و میارم بیرون. دوباره میام از اینجایی که عبورش دادم میام روی گندمی بعدی هم میگیرم و به این حالت میام از اینجا هم میارم این قسمت. دوباره ببینید میام اینجا به این شکل میگیرم، میام روی بعدی از اینجا میبینید نخ رو از اینجا به این شکل. دوباره میام از اینجا به این شکل. دوباره به این حالت. دوباره به همین ترتیب گندمی به گندمی من به این شکل میگیرم و عبورش میدم. ادامه میدم، انتهای کار بهتون نشون میدم. خب ببینید دوستان چه حلقه زیبایی به من داد در دو طرف و اینکه دوخت من به این زیبایی میشه. این قسمت روی کاره، اینجا هم پشت کار هستش، این قسمت هم به همین شکل. خب حالا میخوایم قسمت این پایین رو ببافیم. میام حالا از هر جایی که درزم هستش، ببینید اینجا الان 1 2 3 تا داریم. خب میام از اینجا شروع میکنم و بعد 2 تای بعد رو در انتها میبافم، فقط قسمت اول. پس میام اینجا و نخم رو وارد میکنم. به این شکل اول یه گره میزنم، حالا میام همینجا 1 2 3 1 دونه هم برای فاصله. حالا میام این قسمت، میام اینجا 1 2 و 3 یه تک زنجیره میزنم، میام اینجا 1 2 و 3 دوباره یه تک زنجیره میزنم، میام اینجا و 3 تا پایم رو میبافم به این شکل. دوباره یه تک زنجیره میزنم، حالا مثل قبل بافت رو ادامه میدم 1 2 و 3 دوباره یه تک زنجیره 1 2 و 3 یه تک زنجیره ادامه میدم تا برسم به اون ور درس. پس میبافم. خب بافت رو ادامه دادم، میام این قسمت، میام اینجا
3 تا پایه بلند میبافم مثل این قسمت. یه تک زنجیره میام اینجا، سه تا پایه بلند، یه تک زنجیره، دوباره میام اینجا، 2 و 3 میام اینجا یه تک زنجیره میزنم. ببینید این قسمت درز کارم هستش که بهتون گفتم. میام اینجا یه دونه، میام این قسمت یه دونه، میام اینجا یه دونه، دوباره یه تک زنجیره میزنم، میام این قسمت 3 تا، دوباره یه تک زنجیره، میام اینجا و 3 تا. بچه ها در انتهای کار من تمام این نخ‌ها رو پشت کار پنهان میکنم. دوباره یه تک زنجیره، ببینید میام اینجا، دیگه دوباره بافت رو ادامه میدم. به این ترتیب دور میزنم. خب ببینید دارم باز به انتهای کار میرسم. میام اینجا دوباره این قسمت 3 تا پایه بلند، یه تک زنجیره، میام اینجا، سه تا، دوباره یه تک زنجیره این قسمت 3 تا، یه تک زنجیره، میام اینجا یه دونه، میام این قسمت یه دونه و میام به سومین زنجیره بست میزنم و به این شکل این 3 تا پایه اینجا شکل میگیرم. حالا همینجا میام 3 تا زنجیره، مدل 1 پایه بلند، یه تک زنجیره. این رنج فرق میکنه. از این 3 تا پایه میام رو دومی. میتونید در این قسمت رو که بافتید از داخلش بند رد کنید. دوباره یه تک زنجیره میزنم. ببینید از 3 تا پایه میام پایه وسط، 1 پایه و بعد پایه آخر، یه تک زنجیره، دوباره از بین 3 تا 1 2، دوباره یه تک زنجیره، 1 2. میبینید به این شکل از مابینش میتونید بند رد کنید. من دوست داشتم این قسمت رو به این شکل ببافم. حالا شایدم بهش بند بدم. به همین شکل ادامه میدم. خب به انتهای کار رسیدم. میام روی دومی و بعد میام روی سومی، 1 2 3 به این شکل میگیرم و این رنج تموم میشه. این رنج یه مقداری کوچولو تنگتر میشه. حالا از اینجا به بعد میام این داخل به این شکل یک بست میزنم و همینجا 3 تا زنجیره. دوباره حالا این بار دیگه کار رو به همین شکل ادامه میدم. یه تک زنجیره، میام داخل این قسمت، دوباره 3 تا پایه. کاری که مثل بقیه جاها میکردیم. یه تک زنجیره، میام اینجا، دوباره
3 تا پایه، یه تک زنجیره میام اینجا، 3 تا پایه، یه تک زنجیره، به همین ترتیب دیگه هر رج که میخوایم به همین شکل ادامه میدم. جایی رو که احساس کردم تنگ شده به جای یه دونه زنجیره 2 تا زنجیره میزنم و باعث گشاد شدن کارم میشه. پس هر جا احساس کردید که تنگ شده میایید 2 تا زنجیره میبافید. پس به همین ترتیب همینجور دور میزنیم. ببینید تا الان ببینید به همین شکل من هی دور میزنم. جایی رو که احساس کردم داره تنگ میشه به جای یه دونه زنجیره 2 تا زنجیره میزنم و ادامه میدم. پس بافت رو من ادامه میدم تا اون جایی رو که میخوام، برمیگردم باز کار رو بهتون نشون میدم. خب ببینید دوستان، من بافت رو به همین شکل ادامه دادم. قسمت پایینش رو به اون ارتفاعی که دوست داشتم از حلقه آستین، من نمیگم چند سانت چون بستگی به خودتون داره، و اومدم قسمت پایین کار چند رج رو اومدم 2 تا زنجیره‌ای بافتم. میبینید اینجاها رو من 2 تا زنجیره‌ای زدم. ببینید اینجا فاصله ها کمه و میاد اینجا بیشتر میشه. برای انتهای کار با بافت یه رج کامل به پایه های کوتاه که بهتون نشون میدم بافتم رو تموم میکنم. حالا هم میتونید شما به صورت حلقه‌ای استفاده بکنید، هم میتونید حالا به هر چقدر که دوست دارید بهش آستین بدید که حالا من آموزش آستین رو هم بهتون میگم. خب ببینید من دیگه میخوام پایه های کوتاه ببافم. میام یه تک زنجیره میزنم همینجا، یک پایه کوتاه، میرم روی پایه بعدی یک پایه کوتاه، دوباره اینجا یک پایه کوتاه، روی این 2 تا زنجیره 2 تا پایه کوتاه میبافم. شما اگر یه تک زنجیره زدید یه دونه پایه کوتاه ببافید. دوباره میام روی پایه های بلند یک پایه کوتاه، دوباره روی فضای 2 زنجیره 2 پایه کوتاه، دوباره میام اینجا یک پایه، 2 پایه، 3 پایه و میام اینجا 2 تا پایه، دوباره 1 2 3 و اینجا 2 تا زنجیره، روی 2 تا زنجیره 2 تا پایه کوتاه. به همین ترتیب تا انتها میبافم و نخم رو کات میکنم. خب ببینید دوستان، من یک طرف آستین رو بافتم به اندازه 1 2 3 4 5 6 7 8 رج بافتم و برام همین مقدار کافی بوده. شما حالا اگه خواستید آستینش رو بلندتر بکنید خب به طب باید ادامه بدید. حالا من این سمت رو بافتم، میریم با هم دیگه این سمت رو ببافیم. ببینید این قسمتی که درز داره اینجا، من میام کاموا رو این نخ رو این قسمت وارد میکنم به این شکل، نخ رو گره میزنم و حالا از همینجا 3 تا زنجیره معادل یک پایه بلند میام روی این سمت این درزه، روی این قسمت درز هم من یه نخ میگیرم و میبافم. میام اینجا هم به همین شکل 3 تا به این شکل روی هر کدوم. در واقع من دارم این قسمت یه مقدار آستین رو جمعش میکنم، کم میکنم. میام یه تک زنجیره میزنم، این قسمت رو رها میکنم، میام حالا دوباره اینجا به این شکل میگیرم، یه دونه
دوباره میام روی این قسمت، اینجا میشه 2 تا و میام این قسمت میشه 3 تا. به این حالت این نخارم پشت پنهان میکنم. میام یه تک زنجیره میزنم، این قسمت رو رها میکنم، میام اینجا و 3 تا پای بلند این بار میبافم، 2 و 3. اینجا من دیگه تک زنجیره نمیزنم، بستگی داره به بازوی شما. اگر بازوی درشتی دارید پس اینجا میای تک زنجیره رو میزنید و بعد میرید سراغ 3 تا پایه بعدی. اما اگر نه دوست داشتید یه مقداری بافتتون جمع تر بشه دیگه تک زنجیره رو نمیزنید و میایید اینجا 3 تا پایه بلند رو میبافید بدون در نظر گرفتن تک زنجیره. دوباره میام این قسمت، سه تا پایه بلند، دوباره میام اینجا 3 تا پایه بلند. به همین ترتیب دور میزنم، میام تا باز برسم به این قسمت که باز بهتون بگم باید چی کار کنید و به این حالت ببینید الان اینجا کم شد. ادامه میدم، برمیگردم. خب ببینید دوستان، من این قسمت رو بافتم، حالا میرسم اینجا، میام اینجا هم 3 تا پایه بلند رو میبافم. حالا میام این قسمت، ببینید اینجا رو میام یه دونه خالی میذارم، پس یه تک زنجیره میام اینجا 1 2 و 3، یه تک زنجیره، دوباره میام این قسمت خالی میمونه، این یه دونه، میام اینجا روی سومی زنجیره به این شکل میگیرم و یک بست میزنم. ببینید برای من الان انقدره. شما اگر آستینتون، حلق آستینتون بزرگتر بود، بازوهای درشتری داشتید، هر جایی که این حالت رو داشتید 3 پایه بکنید که بذارید یه مقداری آستینتون جمع‌تر بشه. اگر احساس کردید که جمع شد این قسمت ولی داره تنگ میشه، یه جاهایی رو یعنی از این قبل‌ترش رو 3 پایه بلند در نظر بگیرید. حالا دوباره ادامه کار، میام روی این قسمت هم یک بست میزنم، میام اینجا هم یک بست میزنم، میام این داخل و ما بین این 3 پایه یک بست میزنم و حالا 3 تا زنجیره و دوباره 2 تا پایه بلند دیگه به این شکل. دوباره این 3 تا که رها میشه میام اینجا. پس اگر شما نیاز داشتید، احساس کردید که داره حلقتون جمع میشه، پس باید تک زنجیره وسط رو بزنید. در غیر این صورت مثل من بدون تک زنجیره به این شکل دوباره میام این قسمت ما بین این 3 تا پایه. به همین ترتیب من این 8 رج رو میبافم و بعد برمیگردم و ادامه کار به این شکل. خب ببینید عزیزان، من بافت رو 8 رج ادامه دادم. از اینجا بشماریم 1 2 3 4 5 6 7 و 8. میام حالا میخوام رنگ بنفش رو اضافه بکنم، میام اینجا به این شکل این نخ رو میگیرم و از اینجا عبورش میدم، همینجا میام این نخ رو میگیرم و 2 دور گره میزنم و نخم رو کات میکنم.
میذارم کنار. حالا میام از اینجا میگیرم یه بست میزنم، دوباره میام اینجا یه بست میزنم تا برسم به این فاصله بین این سه پایه. دوباره میام اینجا یه بست میزنم، یه تک زنجیره و میام همینجا یک پایه کوتاه. 1 2 3 تا زنجیره میزنم، دوباره میام این وسط و یک پایه کوتاه. 1 2 3 یه پایه کوتاه. 1 2 3 یه پایه کوتاه. 1 2 3 این ما به یه پایه کوتاه. 1 2 3 یک پایه کوتاه و به این ترتیب دور تا دور ادامه میدم. خب ببینید عزیزان، به انتهای کار رسیدم. میام 3 تا زنجیره میزنم و میام به این قسمت یک بست، میام اینجا یک بست، یه تک زنجیره، 3 تا پایه کوتاه داخل این 3 زنجیره میزنم. روی بعدی 2 تا میزنم. روی بعدی 3 تا میزنم. دوباره روی بعدی 2 تا. روی بعدی 3 تا. بعدی 2 تا. به همین ترتیب ادامه میدم مثل این قسمت. ببینید به این شکل و کار رو تمومش میکنم. برای دور تا دور یقه هم همین کار رو من انجام دادم. ببینید اینجایی که 3 زنجیره و پایه های بلندمون بود برای یقه، اومدم داخل این فضا 3 تا پایه کوتاه زدم، روی بعدی 2 تا. دوباره اومدم روی بعدی 3 تا بافتم، روی بعدی 2 تا. به همین ترتیب دور تا دور ادامه دادم و به این شکل یقه رو بهش شکل دادم. دقیقاً کاری رو که برای این قسمت برای آستین دارم انجام میدم و کار تمام میشه.